سلام. اگه هدفت از درس خوندن و مدرک گرفتن اینه که توی یه شرکت چیزی مشغول به کار بشی و با انجام دادن حداقل کار یه حقوق خوب و ثابت بگیری، این ویدیو رو تماشا نکن چون به دردت نمیخوره. اما اگه هدفت از درس خوندن اینه که یک چیزی به این دنیا اضافه بکنی، اینه که باعث بشی که کشور پیشرفت کنه، خودت پیشرفت بکنی، در کنارش درآمد خیلی خوبی هم داشته باشی، فکر می‌کنم که از حرفای من توی این ویدیو خوشت بیاد. آدمایی که دارن انتخاب رشته میکنن یا کسایی که در گذشته انتخاب رشته کردن با این سوال آشنان که بازار کار این رشته چطوره، و من امروز میخوام راجع به این حرف بزنم که آیا باید به علاقمون توجه بکنیم یا به بازار کار این رشته. دقت بکنید که همه حرفایی که من توی این ویدیو میزنم نظر شخصی خودمه، بر اساس تجربه خودمه، و حرفای منو به عنوان یک دوست بشنوین نه به عنوان یک تجویز کلی. این حرفو حتما شنیدین و شاید جزو کسایی باشین که این حرف میزنن و اون حرفم اینه که بازار کار فلان رشته خوب نیست، اگه فلان رشته رو بخونی کار پیدا نمی کنی، اگه فلان رشته رو بخونی بیکار میمونی، اگه فلان رشته رو بری درآمد زیاده، اگه فلان رشته رو بری کار واسه زیاده. سوال اینه که آیا باید به این مسئله توجه بکنی موقع انتخاب رشته یا نه؟ یه کتابی هست که من الان دارم میخونمش و خیلی دوستش دارم، بذارین بیارمش چون یادم رفته بود که باید بیارم اینجا آماده باشه. کتاب گیریت که نوشته یه روانشناس آمریکاییه و حاصل سالها تحقیقاتش توی زمینه موفقیته. خانم آنجلا داکورس که نویسنده این کتابه میگه که ما واسه موفق شدن به گیریت نیاز داریم و کلی توضیح میده توی این کتاب که گیریت یعنی چی. و یکی از معیارهای اصلی گیریت اینه که آدمها تمایل به این داشته باشن که مدت طولانی در اون زمینه به تلاش ادامه بدن، و این ویژگی باعث میشه که احتمال موفق شدنشون در آینده توی اون حوزه به شدت بره بالا. یعنی یکی از ویژگی هایی که میتونه موفقیت انسان ها رو در زندگیشون پیش بینی بکنه. شما فرض کنید که دو تا بچه 10 ساله رو بذارید کنار هم، یکی آی کیو هاشون رو با هم دیگه مقایسه بکنید و یکی هم میزان تمایلشون به تلاش کردن و ول نکردن توی حالا کاری که دارن انجام میدن، که توی بچه 10 ساله احتمالاً اون کار ماشین بازی یا رنگ‌آمیزی یا یه همچین چیزیه. خانم آنجلا میگه که آی کیو این دو تا بچه نمیتونه پیش بینی بکنه که اینا در آینده چی میشن. ممکنه یکیشون آی کیو خیلی بالا و خاصی داشته باشه و حتی نزدیک به نابغه بودن باشه، ولی در آینده یه شغل معمولی، یه زندگی معمولی داشته باشه، و ممکنه که اون یکی یه آی کیو خیلی معمولی داشته باشه ولی در آینده یه آدم معروف موفق خیلی خفن بشه. پس به جای اینکه آی کیو بتونه موفقیت اینها رو پیش بینی بکنه، تمایلشون به ادامه دادنه که میتونه موفقیتشون رو پیش بینی بکنه. مثلا فرض کنید که یه صفحه رنگ‌آمیزی بذارن جلوشون، یعنی یه صفحه نقاشی واسه رنگ‌آمیزی کردن، و به اینا بگن که تا رنگ‌آمیزی نکردی کلشو بلند نشین از اینجا. اون بچه‌ای که دیرتر خسته میشه، ممکنه یکیشون مثلا یا جفتشون شاید حتی بگه که بس خسته شدیم خیلی زیاده و حوصله‌مون سر رفت و من مامانم میخوام پاشم، ولی اونی که دیرتر خوا میشه، اونی که دیرتر خسته میشه، احتمالش خیلی بیشتره که در آینده انسان موفق‌تری بشه. خب زهرا، اینا که داری میگی چه ربطی به علاقه و بازار کار و اینا داره؟ ببین، تو وقتی وارد یه رشته میشی واسه اینکه بتونی خیلی موفق باشی توی اون رشته، باید بتونی که خیلی تلاش کنی توی اون رشته، و موفق شدن در سال اول دوم به دست نمیاد، معروف شدن در سال اول دوم به دست نمیاد، حقوق خیلی بالا، درآمد خیلی بالا در سالهای اول به دست نمیاد. لزوماً موفقیت زمان میبره. پس تو باید رشته ای رو انتخاب بکنی که بتونی میزان ول نکردن تو افزایش بدی، فارغ از اینکه آی کیو چقدر و اینها، و در نتیجه بتونی سالهای بیشتری به تلاش کردن توی اون رشته ادامه بدی تا در نهایت به اون موفقیتی که میخوای برسی. حالا خطکش تو واسه یه اندازه‌گیری موفقیت هر چی هست به خودت بستگی داره. حالا من از تو می‌پرسم، بیاین فرض بکنیم که میانگین زمان مورد نیاز واسه اینکه توی یه رشته تلاش بکنیم و کار بکنیم تا به موفقیت برسیم 10 سال باشه. فرض می‌کنیم. آیا واسه تو راحت‌تره تو رشته‌ای که عاشقشی و بهش خیلی علاقه داری 10 سال تلاش بکنی، یا رشته‌ای که ازش بدت میاد واسه خسته کننده از حوصله سربره؟ الان حتما میگین که این حرفا خیلی ایدئال گرایانه است، به خاطر اینکه من فلان رشته رو که برم چه میدونم رشته چه رشته هایی بگم که شنیدم به درد نمیخورم، واقعا نمیدونم چون هیچ رشته ای از نظر من بی ارزش نیست، ولی حالا فلان رشته رو اگه برم بخونم کار واسش نیست، باید بشینم خونه بابام، باید برم کار آزاد بکنم، باید برم یه کار غیر مرتبط با رشته بردارم. سوال من از شما اینه
این حرفی که داریم میزنیم به این معنیه که پس هر کسی که بره دنبال رشته ای که کار واسش هست باید خیلی موفق بشه دیگه. خب توی رشته ریاضی 10-20 سال پیش رشته برق صدر لیست بود، تاپ بود، هر کسی که رتبه خوب می آورد معمولا میرفت رشته برق، مگر اینکه بخواد دانشگاه خوبی قبول شه، یعنی هر چیز هر رشته رو بزنه که مثلا دانشگاه شریف قبول شه. باید بچه‌ای که برق خوندن الان خیلی کارهای خوبی داشته باشن دیگه. به عنوان یه فارغ التحصیل برق از دانشگاه امیرکبیر بهتون میگم که اینطوری نیست. ممکنه بگین که خب برق قدیمی شده باشه. الان میدونین چه رشته ای توی ریاضی تاپه؟ بچه‌ای که ریاضی هستین حتما میدونین. الان رشته کامپیوتر از نظر بازار کار توی رشته های ریاضی واقعا با اختلاف از بقیه رشته ها جلوتره. چیزی که میگن، نه که نظر من باشه ها، چیزی که میگن به خاطر اینکه الان درخواست واسه توی شرکت های مختلف زیاده و رشته جذابی هم هست و معمولا درآمدشون هم بالاست، نه که سال اول نه، ولی کسی که تجربه داره توی برنامه نویسی میتونه درآمد خیلی بالایی کسب کنه. خب پس هر کسی که مهندسی کامپیوتر الان خیلی از زندگیش راضیه و الان درآمد بالایی داره، نه. چند نفر واسهتون مثال بزنم که لیسانس یا حتی فوق لیسانس کامپیوتر دارن الان کار کامپیوتری نمیکنن. الان طرف رفته دنبال رشته های هنری به خاطر اینکه علاقه شه. الان طرف رفته داره از اول پزشکی میخونه به خاطر اینکه علاقه شه. رشته کامپیوتر رشته خوبیه، بازار کارش خوبه، ولی واسه کسی خوبه که علاقه داشته باشه به برنامه نویسی. چون اینطوری نیستش که ما شب بخوابیم و صبح بیدار شیم و واو برنامه نویس شده باشیم. نه، نیاز به تلاش هست، نیاز به دیدن ویدیوهای آموزشی هست، نیاز هستش که ساعت‌ها بتونی بشینی کد بزنی، نیاز هستش که علاقه به حل مسئله داشته باشیم پشت سر هم، چون برنامه نویسی در حقیقت حل مسئله است. تا بعد از چند سال این مدل زندگی کردی به جایی برسی که درآمد متوسط رو به بالایی داشته باشیم و چند سال بعدش درآمد خیلی بالایی داشته باشیم. ما یه استادی داشتیم که یه حرف خیلی قشنگی میزد و میگفتش که شما توی رشته خودتون بهترین نفر بشین یا نه جز 3 نفر برتر کشور بشین، اون رشته هر چیزی که باشه شما قطعا هم کار پیدا میکنین، هم درآمد خوب خواهیم داشت، هم از زندگیتون راضی خواهید بود، چون رشته ایه که دوستش داره. من احساس میکنم جوی که الان وجود داره اینه که واسه انتخاب رشته اینه که اولا اینکه رشته ای که تاپه یا بازار کارش خوبه واسه همه خوبه، در حالی که اینطوری نیست. به هر حال تو حتی تو بهترین رشته هم که بری، پزشکی بخونی، وکالت بخونی، رشته‌های مختلف، تهش باید تلاش بکنی تا به اون موفقیت، به اون بازار کار خوب برسی. و یه نکته دومم این که از نظر من زندگی ما آدم‌ها خیلی ارزشمندتر از اینه که سالهای زیادی از عمرمون رو تلف بکنیم توی رشته و شغلی که دوستش نداریم. ممکنه من برم یه رشته‌ای بخونم که دوستش ندارم و واقعا 5 سال، 10 سال، 15 سال، 20 سال توش بمونم و حتی به درآمد بالام برسم و حتی یه عنوان شغلی خیلی دهن پر کنم پیدا بکنم، ولی وقتی دوستش ندارم چه فایده ای داره واقعا به حال من وقتی من دارم صبح تا شبمو هدر میدم، وقتی ته دلم خوشحال نیستم؟ در حالی که اگر من میرفتم سراغ رشته ای که دوستش دارم، سراغ رشته ای که صبح تا شب از کار کردن توش لذت میبردم، قطعا خیلی بیشتر پیشرفت میکردم به خاطر اینکه با جون و دل اون موقع داشتم کار میکردم، هم عنوان شغلیم احتمالاً بهتر بود، هم درآمدم. این نظر منه. به نظر من گول این حرفا رو که الان فلان رشته رو بورسه پس فلان رشته رو بزن، الان فلان رشته بازار کارش خیلی خوبه پس فلان رشته رو بزن، گول این حرفا رو نخورید. اول از همه به خودتون نگاه بکنید، ببینید که خودتون علاقتون چیه، مدلی که میپسندین چیه. من یه ویدیو قبلا گذاشتم چطور بفهمیم چه رشته ای به درد ما میخوره، اون ویدیو رو مثلا میتونید تماشا بکنید. و بعد اگر دوست داشتین به معیارهای دیگه هم توجه بکنید. آره، به درآمد رشته نگاه بکن، به اینکه واقعا حالا چقدر بازار کار توی ایران واسش هست نگاه بکن. خب من نمیگم اینا رو کلا بذار کنار، شاید تو شرایط اینو نداشته باشی که فقط و فقط از روی علاقت بری دنبال یه چیزی، ولی حرف من اینه، تک تک شمایی که دارین این ویدیو رو نگاه میکنید، بچه ها همه ما درونمون انقدر استعداد و توانایی داریم که
فرض کنید که بیایم رشته ها رو از نظر میزان بازار کار و درآمد لیست بکنیم، بیشترین درآمد و بازار کار تا کمترین، اون رشته ته لیست هر چیزی که هست از نظر شما، من نمیدونم، انقدر من نوعی انقدر توانایی دارم که اگر عاشق اون رشته ته لیست باشم و برم سراغش و استقامت داشته باشم در راه تلاش کردنم، میتونم که درآمدی کسب کنم که از اون رشته صدر لیست واسم بیشتره. این اعتقاد منه و این چیزیه که من در دانشگاه دیدم از میزان، از تعداد زیاد همکلاسی ها و دوستانی که تغییر رشته دادن، انصراف دادن، اخراج شدن، حتی به خاطر اینکه اومدن توی رشته هایی که رشته های تاپی محسوب میشد ولی رشته هایی نبود که اونو دوست داشتن. بچه من خیلی با خودم کلنجار رفتم که این ویدیو رو بذارم یا نه، چون الانم زمان انتخاب رشته است و خیلی به این فکر کردم حرفای من ممکنه مسیر زندگی شما رو تغییر بده، ممکنه روی انتخاب رشته شما تاثیر بذاره. خیلی فکر کردم، با یار مشورت کردم که ببین به نظرت این حرفا رو بزنم یا نه، و به این نتیجه رسیدم که تو که داری اینو نگاه می‌کنی ممکنه 17 18 19 سالت باشه، من که دارم این حرفا رو می‌زنم 29 سالمه. تو اول راهی هستی که من 10 سال از اون راهو دیدم. شاید این تجربه 10 ساله بتونه به دردت بخوره. به عنوان یه دوست، حرفای منو به عنوان یه دوست امیدوارم شنیده باشی و امیدوارم که به درد بخوره. و بچه‌ها اگر شما نظر متفاوتی دارین یا نکته‌ای دارین راجع به حرفای من، قطعاً خیلی خوشحال میشم که توی کامنت‌ها برام بنویسین. دوست دارم که حرفای شما رو بخونم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.